انذار اثرش بیش از تفسیر است. اگر فرمود سواء علیهم انذرتم ام لم تنذرهم لا یؤمنون، برای اینکه اگر انذار اثر نکرد یقینا تبشیر اثر نمی کند. خب برهان هم اقامه بکنید اثر نمی کند، چون خود اونها آمدن گفتن به که برای ما بی تفاوت سواء علینا ابعثت ام لم تکن من الواعظین، نگفتن سواء علینا ابعثت ام لم تعظ، گفتن اصلا برای ما بی تفاوته چه موعظه بکنی چه اصلا جز واعظین نباشی. اون ام لم تکن من الواعظین که عدل و اصلا نیست، چه موعظه بکنی چه اصلا کارت این نباشد که موعظه بکنی، برای ما بی تفاوته. این افرادی بی تفاوت وقتی وارد جهنم شدن بخوان جزا بکنن میبینن اثر نداره، میگن سواء علینا جزعنا ام صبرنا ما لنا من محیص، چه ترداد بکنیم چه ناره بکنیم چه ناره نکنیم باید عذاب رو بچشیم. همینایی که میگفتن سواء علینا اون روز هم میگن سواء علینا جزعنا ام صبرنا ما لنا من محیص. خب اگر الفاظ برای همه اون معانی جرمی و جسمی ظاهری بحث شده بود کما زحم الیه بحث، این انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا و مانندون میشه تشبیه یا تمثیل. اما اگه الفاظ برای ارواح معانی و مفاهیم عامه بحث شد کما هو الحق، این حق از تشبیه و تنزیل نیست. حجاب دو قسم است، حجاب ظاهری حجاب باطنی. حجاب النور هم همینطوره دیگه، حتی تخرق ابصار القلوب حجاب النور همینطوره. حجاب چه ظاهری مثل پرده و دیوار، چه باطنی مثل درجات برتر. قول اینطور است و مقبح بودن اینطور است، صد این چنین است. پس تشبیه بودن و تمثیل بودن متفرع بر این است که الفاظ برای معانی جرمی و جسمی وضع شده باشد. اگر برای ارواح معانی وضع شده باشد این چنین نیست که تشبیه باشد، واقعا همینطور است. مثل ختم الله علی قلوبهم طبع علی قلوبهم، چاپ شده، حرفای نوشته پاک میشه اما چاپ شده پاک نمیشه. اگر راه برای موعظه بود هرگز ختم الله علی قلوبهم نبود، طبع الله نبود، چون یه سطر هم که باشه باز امید توبه هست. اما وقتی که کل صفحه رو اینا سیاه کردن به جای رسیدن که خودشون به صراحه میگن سواء علینا ابعثت ام لم تکن من الواعظین. ذات اقدس اله هم به پیغمبرش صلی الله علیه و سلم میفرماد سواء علیهم انذرتم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. یعنی کل این صفحه لوح دل را اینا سیاه کردن. خب دیگه ختم الله علی قلوبهم، میمونه یه امضا، ما امضا میکنیم مهر میکنیم دیگه، این دل مهر شده است. نظیر حالا یا پیغمبر است یا امام معصوم علیه السلام است یا نائب خاص است یا نائب عام است، علما هستند. این آیه با آیات سوره مبارکه نحل و امثال ذالک که خونده شد و لقد بعثنا فی کل امت نذیرا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. منتها حالا در تمام صحنه‌های قیامت به تمام افراد تبهکار که وارد جهنم میشن میگن الم یأتکم نذیر. این الم یأتکم نذیری که قبلا بحث شد همین بود. هیچ جهنمی نیست مگر اینکه فرشته ها جهنم سلام الله علیه بهش میگن مگر نذیر نیامده. نذیر تنها خدا پیغمبر و امام نیست، عالم محل، امام جماعت، سخنران محل، واعظ محل، مسئله گوی محل، اینا نذیرن دیگه، حجت الهی رو دارن میگن. اگر تمام جهنمی ها هنگام گرفتار به جهنم فرشته ها میگن الم یأتکم نذیر، و این معنیش نیست که پیامبر مگه برای تو نیامد، مگه انبیا خود زمانی که انبیا بودن در خانه هر فردی میرفتن، یا جانشینان میرفتن یا عالمان میرفتن یا مبلغان میرفتن یا سفرایی که انبیا اعزام میکردن میرفتن، اینا دیگه نظیر الهی بودن. یه روحانی محلی امام جماعت، یه واعظ که احکام الهی را برای مردم و محل میگه، این نظیر دیگه. هیچ وقت این چنین نیست که این در قیامت بتونه بگه که خدای پیغمبر که در خونه ما نیامده. میگه خب بالاخره اون شاگرد پیغمبر بود و هم حرف پیغمبران زد، از خودش که نگفت.
اون روحانی محل، اون امام جماعت، اون واعظ که از خودش نگفت، او هم گفت قال النبی قال بسی، همین نفر رو زد دیگه. الان بیعتکم نذیر، اونا حرفی برای گفتن ندارن، پذیرفت. قل دستها را به گردن میبندد، این میشه قل. این دستها را میبندن به گردن تا زیر چانه که این نتونه سرخم بکنه. در بحث دیرو روشن شد که این شخص جلوی خود رو نمیتونه ببینه، آینده رو نمیتونه ببینه، از گذشته هم خبری نداره، زیر پای خودش هم نمیتونه ببینه، سر به هواست. خب سر به هواست، بالا رو میتونه ببینه؟ اگر بالا رو میتونه ببینه چرا بالقول المطلق فرمود فاغشیناهم فهم لا یبصرون؟ سرش اینه که اینا مغمهن. مغمه المغموه رأسا المغزوز بصرا، اونی که سر به هواست یک، و از شدت هراس چشمش مغزوز است. این که میگن قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، چشمتون رو فروهشته کنید، نگاهتون رو کوچک کنید، بشکنید. اینه اون مرفوع الرأس مغزوز البصر را میگن مغمه. بنابراین هیچ جا رو نمیبینه. اینطور نیست که آره سر به هوا شد بالا رو بتونه ببینه، بالا رو هم نمیبینه. اگه بالا رو میدید که مغمه نبود، اغشینا نبود، فهم لا یبصرون نبود. گناه حجاب است واقع، منتها آدم نمیبینه که این حجاب است. اگر این چنین شد، ظاهر آیه سوره مبارکه یاسین بر معنا خودش حل میشه و احتیاج هم به تشبیه و امثال ذالک که جناب فخر رازی گفتند در امثال ذالک نیاز نیست. خب فرمود به این که فاغشیناهم فهم لا یبصرون و سواء علیهم انذرتم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. برای این خودشون میگن این افسانه است. نعوذ بالله. انما تنذر من اتبع الذکر و خشی الرحمن. چقدر این کتاب شیرین است. وقتی میخواد بترساند میگه از خدای رؤوف بترسی، نه از خدای منتقم. آخه این تناسب نداره. وقتی میخواد بترسونن به کی میگه ترسونن؟ میگن از آقایی که بخشنده است بترس، یا میگن از آقایی که منتقم است بترس. اما قرآن اینجور حرف نمیزنه. چقدر این کتاب شیرین. و خشی الرحمن بالغیب. اینا که حس و تجربه نیست که انسان یه وقت از مار و عقرب میترسد، این خشیت بالحس است، به شهادت است، این غیب نمیخواد. اما توحید غیب است، معاد غیب است، وحی و نبوت غیب است. فرمود این همه رحمت، لطف، بزرگواری، این خشیت شما باید ادیبانه باشد، مؤدبانه باشد. و خشی الرحمن، این دلیل است بر این که شما باید این کار رو بکنید، برای که این همه رحمت کرد. اگرم نترسی بازم رحمت میکند، مگر این خودت در رحمت رو ببندی، وگرنه اون دائم الفیض علی البریه است. و خشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرة. اینجا سخن از رحمت است، سخن از تبشیر است، سخن از مغفرت است، سخن از اجر کریم است. با یه همچه خدای روبرویی. اگر معاذالله انسان با مردن میپوسید خب حرفی نبود، ولی وقتی از پوست به در میآید، مهاجر است به جهان ابد سفر میکند، با دست خالی رفتن کار آسانی نیست. فرمود ما 3 کتاب داریم. یکی این که جمیع اشیا در اون کتاب هست که و کل شیء احصیناه فی امام مبین. این کتاب مبین ماست، لوح مبین ماست، لوح محفوظ است. این کتابی است که همه چیز از عرش تا فرش در اینجا ثبت است. انسان و اعمال و عقاید انسان، حیوانات، نباتات، ایناست. یک کتاب مال امت و جامعه هست که کل امت تدعا الی کتاب الیوم. فرمود هر امتی یک کتاب اجتماعی دارد
که ما افراد را برابر اون کتاب اجتماعی که شما در فنون مسائل اجتماعی چیکار کردی. یکم کل انسان الزمنه طائره فی عنقه، هر کسی رو با اعمال فردیش محشور میکنیم. این نامه اعمال هر کسی رو به دست میدیم، یا دست راست یا دست چپ. فرمود همه اعمال محفوظ است، هیچی از بین نمی رود. منتها اینها الان نمی بینن. وقتی ما این صدا را برداشتیم، این قولها را برداشتیم، بعد بصر او را هم تقویت کردیم، وقت بگیم ما لهذا الکتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها. بله، تمام اون چه در این نامه کتاب نوشته است اینا اعمال منه.